استودیوی من خوش اومدید. جای نشستن نداری، جای خوابیدن هم نداری، جای غذا پختن هم دیگه نداری. بیا کنارم سرو ناز بی تو. این دوتا 6 متریه برای من مجانی اومده. یه چوب نرمه. شروع کنیم اینستالش کردم. میشه انصراف داد از این داستان یه جوری؟ تا اینجای کار اومدیم دیگه راه انصرافی نداریم. دیگه نمیشه. باشه کارتو بکن. اتاق خواب یه تخته دیگه. قربانی کردن چیزایی که مهمه رو باید انجام بدی به دلیلی که برسی به چیزای خوب. درس اخلاقی داری الان به کی میدی؟ به تو. مخاطبم تویی تو. زیاد دیگه قدم هایی نمونده به استودیوی من خوش اومدید که بهتون بگم موقع. بر چه اساسی حاضری خونت رو داغون کنی که به استودیو برسی؟ آخه میدونی چیه؟ انگیزه مهمتر از خوابیدن. غلط کردم که لعنت بر خودم بود. چیه؟ چیه خب؟ بکن جای نشستن نداریم، جای خوابیدن هم نداریم، جای غذا پختن هم دیگه نداریم. خدا شکر باز دستشویی مونده، اون ناحیه از خونه نرسید. ولی شیبا من پیشنهادم اینه، درامز میاد اینجا رو به دیوار، میکسر رو میذاریم بغل درام، میدی کنترلر میاد اینجا، میز تحریم میز میدونی چیه؟ عملا اینجوری دیگه باید بریم تو بالکن. آقا رسیدیم DLX میوزیک، شهر بازی. واقعا این تو آدم عشق میکنه، هر قسمتش که میریم لذت بخش. ولی امروز انرژی خیلی خوبی دارم، خیلی خوشحالم. برو تو بریم با هم تور ببینیم. تربه امیر از اینام سفارش دادی نه؟ اینا رو سفارش دادم، از آلمان داره میاد. بابک دوستم داره به من پیشنهاد داد اینو بگیرم، خیلی خوبه. 4 تا خروجی هدفون داره، ولی من پکیج 4 تا خروجی رو جدا گرفتم. به این سمت گیتارا به شهر خوش اومدید واقعا. چه شهر؟ بچه ایست بهتون باحال بگم، این گیتارا چون چوبیان چوبشون خراب میشه یا دستگاه گذاشتن. فکر میکنم که رطوبت میده یا رطوبت میگیره. رطوبت میده دیگه، خیلی مرطوبه. واقعا شهر زیباییه. مثلا این بدونیم چنده؟ 469 یورو. یا کن شیبا یا خدا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 یا 12 تا سیمونه رو رسیدیم به قسمت شیبا. یه چیز خیلی عجیب پیش اومده، این سازی که میخوام بخرم میگه نداریم و میگه قراردادمون باهاش تموم شد و این آخرین ستیه که اینجا، آخرین ستیه که میخوام بخرم میگه نداریم، میخوام بخرم میگه نداریم، این آخرین ستیه که اینجا و میگه قراردادمون باهاش تموم شد. آروم باش آروم باش آروم باش، عشق باشه، صفا باشه، آرامش باشه، این حرفا رو ول کن داداش. بریم فروشگاه بعدی. واقعا ناراحتم، واقعا ناراحتم، برو. واقعا ناراحتم، خیلی ناراحتم.
من از اونجایی که آدم عجولی هستم خیلی برام سخت بود که منتظر باشم، ولی خب دیگه چاره‌ای نیستش. من رو آوردم به اینترنت، گشتم کشورهای مختلف و تصمیم گرفتم که از تومان بگیرم. تومان یه سایت ساز فروشی توی آلمان. من خودم هم رفتم، تقریبا فکر کنم 1 هفته اینا طول بکشه. امروز یکی از این بسته‌هایی که ما سفارش دادیم اومده از آلمان. خدایا خودت میدونی حالا کم چنگیز عاشق جعبه مثلا میاد. این اون سیمه. آقا این خیلی داستان داره، بذار این داستانش بهت بگم، خیلی جالبه. میکسر و یه سری سیم و کابل اینا سفارش دادم، ولی اینو سمتریشو سفارش دادم. بعضی که سفارش دادم یعنی بسته بندی شده بود ولی هنوز حرکت نکرده بود. زنگ زدم به تومان، سمتریش اشتباه سفارش دادم، میخوام حذف کنم 6 متری بزنم. مرده برگشت به من گفتش که چون ما دیگه پکیجش کردیم برای ما خیلی سخته که بخوایم پکیجش رو باز کنیم، 2 تا 6 متری مجانی بهت میدم. این 2 تا 6 متری برای من مجانی اومده. باورت میشه؟ خود درامم که هفته دیگه میاد، باید منتظر بمونیم دیگه، چاره جز انتظار نداریم. ولی واقعا دمش گرم، 2 تا سیم مجانی. خداحافظ. چون ما سر کار میریم نمیتونیم پست رو بگیریم، بعد 2 روز زنگ بزن این ور اون ور. الان اومده پشت در منتظر ماست. بذار ببینیم واقعا فقط ببینیم پاکتمون چقدر بزرگه که اینا میگن خیلی بزرگه، جا نمیشه. فکر کنم اون یکی در رفته، فکر کنم خودشه. آقا 2 تا پاکت رولند اومده اینجا، بازم هست. خب بخشی ازش هم آوردم. اصل ماجرا این توه، اصلش این توه. یه سری وسیله هم اینجاست. اینا وسایل جداگانه است که خریدم. اولین چیزی که اومده چوب درامه، یه چوب نرمه. سیم میکروفون زرد گرفتم که عشق کنیم. چرا باید با سیم زردش؟ خود میکروفون. این اصلا اینقدر این چیز خوبیه که خدا میدونه جانم. فقط نگاه کن. خدا وکیلی عجب چیزیه. خدا وکیلی عجب خدایی چیزیه. اصل جنسه. ببین اینم پای میکروفونی که سری پیش برام اومده. بیا کنارم سر به ناز بی تو. فقط ببین چی اومده. اینقدر هول کردم که پارش نکنم. سیمش سیم تلفونه. خیلی چیزه قشنگ. صدای بیرون کلا بسته، اینقدر فشار داده. نیا کنید منو به خدا این اصلا یادم نیست چی خریدم. آنباکسینگه. پداله. این ست درامی که من خریدم پدال نداره. یه پدال درام. خب این چیه؟ تلینه گیتار. تلینه چیه؟ چیز رو گم کردم. استند گیتار. خب یه لحظه اجازه بدید. بیچاره اونی که گیتارم روی دیوار تکی دادمش بالاتر. ببین یکن جا پیدا کرد. چقدر شیک. برو پیش داداشت. خب حل بریم سراغ محصول بعدی. این جعبه تموم شد، خالی شد دیگه. بریم سراغ خود درام. این دیگه خود درامه. باز میکنیم دوش گلابیه. من فقط از این میترسم که تو درام اشتباه نخریده باشی. یعنی دیدی با عجلم خریده بودیم. واو. احساس میکنم یه نور ازش اومد بیرون. آخه تو چی میکنی پسر؟ ول کن، فراموش کن پلاستیکو. چنگیز بیا برو. چقدر جعبه تو جعبه بود. چی هست اون؟ این کیکه. چی؟ کیک. چنگیز جان مثل که عاشق کیکه. یعنی فقط چسب ببینه دنبال چسب ببینه. میخوام رخ کیکو باز کنم. کیکو. بچه موش صدایی نداره. کوایته. زیرش اینجوریه. یعنی این دنیا هم تکون بخوره پایین نیفهم. آفرین، عجب سیستم خوبی. بعد کل ستش اینجوریه. کل ست زیرش اینجوری پلاستیکه.
یه حالت هوا داره. بعد اگه سوراخ بشه چی میشه؟ نه اصلا سوراخه. آها خودش سوراخه دیگه ولی نرمه. آفرین یعنی خودشون سوراخش کردن که دیگه جایی برای سوراخ کردن بی کوایت گرفتن دیگه برای هر چیزی. این این چیه؟ نگاه کن تو رو خدا. فقط اینجا رو داشته باش. ببین بیا علاوه بر توری یه چیز فومناک این زیر داره که ضربه که میخوره صدا نمیده. نمیدونم های هده چی هست دیگه. چقدر رفتی فروشگاه اینا رو تست کردی؟ آره نکن اینجاش میزنن اینجاش دیگه نمیزنن. اینجاش اینجاش دیگه برای نماه. چقدر جعبه داره خدا. این مانیتورشه. این در حقیقت فرمانشه. به قیمت این درام زمانی گرون میشه که شما اینو عوض کنید. این مدل‌های مختلفی وجود داره ولی این اورجینالشه که با این درام وجود داره. چون این ست مدل بدون اینم داره که شما بدون اینو متفاوت انتخاب کنید. چی پیدا کردی همین؟ اینجا رو 4 تا پلاستیک. این برای زیر پایه درام. همین حالت رو داره که دیگه درام به زمین نمیخوره یا ضربش به همسایه پایینی نمیخوره. خب اینا برای پایه و اینجور چیزان. این یه قسمت دیگه پایشه. 2 تا اینجا این آخریه دیگه. چیه؟ جا پدالیه. این خب موکته و زیرش میبینی چه چیز نرمیه. این برای اینه. آقا ما بریم اینا رو بریزیم بیرون و بعد بیایم شروع کنیم اینستالش کردن. بهترین قسمت کار همیشه اینستال کردنشه. آره واقعا. A few moments later. ببینیم که امیر در چه وضعیتیه. احساس میگم در چشمانت پشیمانی نه پشیمانی نیست. دارم چیزشو میخونم کاتالوگشه که کی به کیه. خیلی قطعه پقته زیاد. قطعه پقته چیه؟ قطعه پقته قله کلنگ شده. خب ما که رفتیم تا یه ساعت دیگه ببینیم چیکار کردیم. خدا تو از کی تا حالا کیبورد میزنی امیر؟ از اون موقع که خریدیم یواشکی میزدم همیشه یواشکی میزدم. امیر میخوای پرزنت کنی اتاقو؟ آقا رسیدیم خلاصه. اینقدر شور و هیجان دارم که براتون تعریف کنم خودمون. از همینجا آقای پیانو هستن، اینور آقا پسرامون هستن. اسم پسراتون چیه؟ هنوز اسم براش نذاشتم. سیاولی و اصل نوشابهی. اصل بچه. آقا درام اومده اینجا و نمیدونی ساز زدن باهاش چه انرژی خوبی داره. مخصوصا این ورژن از درام بلوتوث داره و این بلوتوثش وصل میشه به آیپد یا هر چیز دیگه و من میتونم موزیکی رو بشنوم که روش درام بزنم. از این ور اینجا میکسر رو داریم، یه میکسر 18 کاناله. بعد یه نکته خیلی مهم اینجا اینه، توی آپارتمان اصلا امکان این که ما بخوایم با صدای بلند ساز بزنیم نیستش اصلا. چون خب همسایه ها چیز میکنن. دلیل اصلی که این درام من خریدم این بود که این اصلا صدا نداره. می‌بینید؟ ببینید اصلا صدا نداره و خب خوبیش همینه. حالا سیستمی که من اینجا پیاده کردم برای اینکه بتونیم چیز کنیم سیستم هدفونه. من اینجا یه دونه دستگاهی گرفتم. بیا اینجا. یه دستگاه اینجا گرفتم که 4 تا خروجی بهم میده که بتونم به 4 تا هدفون مختلف وصل کنم و 4 تا گین بهم میده. این یعنی چی؟ این یعنی وقتی که پیانو داره میزنه یه دونه هدفون میذاره تو گوشش که همه سازا رو میشنوه. درام داره میزنه هدفون میزنه تو گوشش که همه سازا رو میشنوه. کسی که داره میخونه
و حتی کسی که داره میدی کنترلر میزنه. این باعث میشه که دیگه هیچ سر صدایی تولید نشه. ساز بزنم، شما صدای ساز رو نمیشنوید چون تو گوشمه. میخوام فقط صدای بیرونیشو بهتون بدم ببینم چقدره. بالاخره تموم شد. سپاس. حالا ما میخوایم با اینجا چی بکنیم؟ پیانو بزنیم، درام بزنیم. واقعا توی فکر کنم تو ویدیوهای بعدی فکر کنم بتونیم یه چیزایی نشون بدیم که ما اینجا دقیقاً چیکارا کردیم. ولی خیلی به نظرم خوب شد، بهتر از اون چیزی که فکر میکردم شد. فکر میکردم اگه درام بیاد اینجا خیلی پر میشه، خیلی شلوغ میشه، ولی تونستیم خوب در بیاریم و واقعا راضیم. میزمونم که رفتیم امروز خریدیم خیلی ازش راضیم. آره. الان در حال حاضر چیزایی که خریدیم واقعا خوبه. هم میکسر ما خوبه، یعنی به دردمون میخوره. چندین کانال اضافه داره، یعنی اگه ما بخوایم سازهای دیگه بزنیم یا بچه‌ها بیان با ما ساز بزنن ظرفیتشو داره. و سعی کردیم مثلا با کمترین هزینه چیکار کنیم، بهترین وسایل رو بخریم که حداقل به کارمون بیاد. مثلا من واقعا از کوچیکی آرزوم بود درام داشته باشم، با توجه به اینکه از کوچیکی مثلا ضرب میزدم یا مثلا پرکاشن بود، ولی همیشه برام درام یه چیز دیگه بود. ولی واقعا دمت گرم که شیبا واقعا همکاری کردی، چون اینجا ما دیگه چیز داشتیم دیگه، اتاق خوابمون بود و این اتاق خواب ما رو باعث شد که شیبا با ما مساعدت کرد. ولی واقعا دمتون گرم دیگه، از اولی که ما اومدیم اینجا رو درست کنیم همراه ما بودید. سعی کردیم تا حدالامکان هر چقدر بتونیم ویدیو بگیریم دیگه، هر اتفاقی که افتاد تلاشمون رو کردیم. این آرزو رو برای همه اونایی که موزیسینن و مثل من اول کارشونن خب آرزو میکنم که واقعا داشتن یه دونه استودیو خونگی واقعا آرزوه. حتی اگه مجبور باشی اتاق خواب از دست بدی برای 5 خدا حافظ.